الو. منم رباب. بگو. باید حرف خیلی مهمی بهتون بگم. الان میتونیم بیاین دیدنم؟ الان؟ رو پشت بوم منتظرتونم، لطفاً زود بیاین. رباب؟ اشر، از امشب به بعد نمیخوام شما رو ببینم و نمیخوام باهاتون حرف بزنم. چی شده؟ اینو دیگه شما باید بگین. ولی اینو من ننوشتم. من ننوشتم. داری دروغ میگی. این دستخط شما هست یا نه؟ نمیخواین قبولش کنین؟ این که بین من و شما هر اتفاقی افتاده رو غیر ما دوتا دیگه هیچکی نمیدونه. تو این نامه چیزی نیست که شما بتونین منکرش بشین. نمیخواین بهم جواب بدین؟ چرا من جوابتو میدم؟ رباب، یه نفر از طرف من داره برات نامه مینویسه. اون میخواد کاری کنه که عشق تو تبدیل به نفرت بشه و تقریبا هم تونسته با این کاراش موفقم بشه. تو قبلا خیلی منو دوست داشتی ولی الان نگاه کن. اما تو این نامه یه چیزو درست نوشته. این که من واقعا دوستت دارم. این جمله رو چند بار به زویا گفتی؟ این که من واقعا دوستت دارم. دو نفر رو همزمان نمیتونی دوست داشته باشی. از این دوتا حتما یکیش دروغه. از امشب دیگه نمیخوام شما رو ببینم، چون این عشق نیست، فقط درده. فهمیدین؟ من بهت ثابت میکنم که عشقم نسبت به تو دروغ نیست و من این آدمم پیدا میکنم. اون داره بین من و تو جدایی میندازه. از کجا داری میای؟ از پشت بوم. این موقع؟ خب راستی لباسا رو شسته بود، گفتم جمعشون کنم ولی خوش نشده بودم. کس دیگه هم اونجا بود؟ مثلا کی؟ اشر؟ چون تو خونه رو گشتم نبود، خیلی صداش کردم. گفتم شاید رو پشت بومه. چرا از من میپرسین؟ شاید من بخوام بهتون دروغ بگم. خودتون برید ببینید، خیالتون راحت شه.